کتاب احتجاج طبرسی خواستم این روایت را مختصر براتون بخوانم. جلد اول چاپ انتشارات اسوه، صفحه 20 حدیث 17. امام حسن عسکری علیه السلام فرمودن که امام صادق علیه السلام فرمودن من کان همه فی کسر النواصب عن المساکین من شیعتنا. هر کسی که همتش این باشد، عالم شیعه ای شیعه نمای ملعون، که توضیح المسائل تا چاپ میکنی و اون را شهر شهر میگردانی، اونجا روش ستاره داوود را گذاشتی ملعون. نه اصلا بله، شبکه داری، وبسایت داری، بعد نوبت که به بیان متائن میرسه میگین حرام، این فحاشیه. افسوس که شیعیان از دین خود بیگانه شدن. اینها را باید شیعیان آنچنان مثل سگ اینا را ذلیل بکنین، آخوندارا اینها را آنچنان کتک بزنه که اینها دیگر بله از دیگر سر بلند نتوانند بکنن. افسوس که مؤمن کم، مؤمن با غیرت کم، جوانان مؤمن کم هستند. ای خدا، بله وای از غربت امام امیر المؤمنین علیه السلام، وای از غربت حضرت زهرا سلام الله علیها، وای از غربت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف، که مردم از مال امام علیه السلام پشت اندر پشت خورده اند. برای خود چه امپراتوری های اقتصادی درست کردند، برای خودشان چه آقایی و چه ریاست ظاهری و چه قداست نیابت امام علیه السلام درست کردند، و در عین حال خودشان بدترین دشمن امام زمان علیه السلام، بدترین دشمن حضرت زهرا سلام الله علیها، در حالی که سینه هایشان سپر هست از برای ابوبکر، از برای عمر، از برای عثمان، از برای طلحه، زبیر، عایشه. چه مظلومیتی میکشد امام عصر علیه السلام. فرمودن امام صادق علیه السلام هر کسی که همتش این باشد فی کسر النواصب عن المساکین من شیعتنا، هر عالم شیعه که همتش این باشد که نواصب را از شیعیان مستضعف در دین، شیعیان مسکین معلومات دینیشان کمه، از اونها دور بکند، دفاع بکند که این نواصب آمده اینجا میخواد مناظره بکنه، یک شبهه بیندازد، شبکه درست کرده، شبهه بیندازد در دل شیعیان. عالم با غیرت شیعه پیدا بشود که اینها را مات بکنند. الموالین، شیعیان مساکین ما که ما را دوست دارن و از اونها این را دور، حمیتا لنا اهل البیت، با خاطر غیرت، یک عالم با غیرت، با حمیت، که غیرت اهل بیت علیهم السلام در دل او باشد، همچین کسی پیدا بشود. چیکار بکند؟ یکسر عنهم، اونها را بشکند، اونها را اینچنان بشکند و دور بکند، پراکنده بکند از شیعیان ما. چگونه؟ با کتک؟ نه. و یکشف عن مخازیهم و یبین عوراتهم، بیان نمودن متاعن اونها، بیان نمودن زشتی های اونها، که ای ناصبی تو آمدی شبکه درست کردی، اونجا شب تا شب نشستی حضرت ابوبکر صدیق و فاروق و فلان و فلان و فلان میگی. بیا من بگم که این صدیق کی بوده، بیا که من بگویم که این صدیق پدرش چی کاره بوده. ابو قحافه پدر ابوبکر چی کاره بود در اونجا در مکه؟ این من قبلا گفتم که چی کاره بود، دلال چی کار بود دیگر. اینا که براتون گفتم که اصلا بله، یکی در مشهد مقدس و در طایبات، نمیدونم در نیشابور، در کجا اونجا پری بلنده بود دیگر، تمام شد، اشاره کامله دیگر، میدانید دیگر. بحث ادامه گفتگو درباره ابو قحافه یک وقت دیگر از کتاب ها ان شاء الله تبارک و تعالی. یا خود ابوبکر چی کاره بود، چی بهره ای از دین داشت، چه بهره ای از علم داشت، چه بهره ای آیه غار اذ لا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار. خدا گفته او در غار بوده، که خب که چی؟ خدا گفته او در غار بوده، پدر سوخته، خدا گفته در غار بوده، خدا که نگفته او مؤمن بوده، خدا گفته در غار بوده. گویا این که الله اکبر، عجب بی عقلی، 1400 ساله. اونا از منبر میگن که در غار بوده، مردم از پایین منبر تکبیر میگن که بله ابوبکر پس در غار بوده. عجب چیزی عجیب با خدا. قال لصاحبه لا تحزن، خدا گفته که صاحبشه. خداوند متعال در قرآن مکرر اولا یتفکرون ما بصاحبهم من جنه، که خداوند متعال رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را صاحب مشرکین نامیده. صاحب مشرکین، پیغمبر صاحب مشرکین، صاحب چه؟ کسی که در هم صحبت باشه. او رو گفته که این هم صحبت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. خب هم صحبته، ما منکر نیستیم، خیلی ها بودن هم صحبت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بودن. هم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم قرآن خودش میگه که هم صحبت مشرکینه. این هم صحبت بودن این دلالت نمیکنه که طرف ایمان هم دارد. من با شما صحبت میکنم، با شما مثلا یک جای میشینم در صحبت هم هستیم، دلالت نمیکنه که ما هم عقیده هستیم. خلاصه یک جماعتی عزیزان که
1400 ساله که با مغالطه، با کتمان نمودن حقایق، با وارونه نشان دادن حقایق، اینها توانستن مردم را خود را خر نگه دارند، در این خرگری را ادامه بدهند. ولی یک مرد الهی پیدا بشه در هر جا که نشان که بابا ببینید این خرگریه، چه حرفی شما میزنید؟ با خدا قسم این بیان نمودن این مطلب یکسرهم عنهم، امام علیه و یکسرهم عنهم، چیکار بکند؟ نواسب را یکسرهم عنهم، نواسب را بشکند و متفرق بکند، نواسب را بشکند و متفرق بکند. این چه راهی دارد عزیزان من؟ لشکریان نواسب در تمام دنیا، تبلیغات زیاد، پولها میلیاردی، بله امکانات شیعیان در دست کی؟ امکانات شیعیان در دست مدافعین خود ابوبکر و عمر، به لباس مکارم شیرازی، نوری همدانی، عمر سیستانی، به عنوان اینها ظاهر شده اند که سینه را سپر کردن در برابر ابوبکر و عمر. و هر کسی که درباره ابوبکر و عمر بگه قبل از عمری اینا چسب میچسبن که این نوکر انگلیس، ملکه انگلیس پول گرفته، از موساد پول گرفته، بله ایشان بی سواده، ایشان جاسوس، دیوانه، خلاصه همون حرفایی که به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم مشرکین قریش میگفتن. ابو علی لشکر راهشان زیاد، امکانات شیعیان هم زیاده، خوبه، اما این امکانات در کجا هست؟ این امکانات همه‌اش در شیعیان از سادگی خود، امکانات خود را در اختیار کی قرار دادن؟ در همون کسانی که همین امکانات مال امام زمان علیه السلام را صرف میکنن در مبارزه با خود امام زمان علیه السلام. سبحان الله. خدا از اینا بازخواست بکنه و خدا شما شیعیان هم اگه این مطالب را میدانید و باز هم استمرار میکنید، خدا شما هم میپرسد. حالا اونایی که سابقا نمیفهمیدید، اونایی که عذر نادانی دارید، اما از این به بعد چطور؟ خب و یکشف عن مخازیهم و یبین عوراتهم، اونها را، زشتی های اونها را بیان کند این عالم شیعه، این چنین او را بشکند، مخالفین را، زشتی های اونها را بیان بکند، خوب بیان بکند که اینها چقدر کثیف، چقدر شراب میخوردن، نماز بلد نبودن، آدم بیگناه میکشتن، بله اینها زنا میکردن، الا ماشاءالله درباره صحابه ولید ابن مغیره که آمد زنا کرد در بصره مثلا، غیر اونها، الا ماشاءالله داستانهای شراب خوردن اینا را خوب بیان بکنن که اینا امامان پیشوایان شما بودن، اینها والیان ابوبکر و عمر بودن، خود ابوبکر و عمر با اینها هم دست بود، الا ماشاءالله که خود عایشه فتوای قتل عثمان داد، از این حرفا خیلی زیاد بیان بکنن. اینا را که خب سرفکنده میشن دیگه، اونا در جواب که ندارن اونا. بعد چیکار میشود دوستان عزیز؟ و یبین عوراتهم، عورات اونها را، عورت چی را میگوین؟ عورت یعنی شرمگاه انسان، شرمگاه اینا را برهنه بکند، یعنی ما تحت اینها را لخت بکند برای مردم که ببینید که اینا چقدر کثیفه، یعنی تمام حرف اون چی میگن تار و پودشان را، اون چیزایی که اینا پنهان میکنن، اون قبایحشان تمامشان مکشوف بگرداند. چرا رحم بکنیم؟ چرا وقتی که طرف بر طفل 6 ماهه امام حسین علیه السلام رحم نکرد، به بیبی دو عالم حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها رحم نکردن و تا امروز رحم نمیکنن، از اون قاتل تعریف میکنن، میگه رضی الله عنه. چرا شما شیعید؟ آخونده لا مذهب کفار، شما شیعید، حوزه علمی قم، شما مسلمانید، از سفره امام زمان علیه السلام میخورید، بعد سینه را سپر کردید برای قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها. بعد این علوم صحیحه اهل بیت علیهم السلام را نه تدریس میکنید نه بیان میکنید، همون سنتی هایتون رو میگه، بله همونا هستید که بله میکوبید هر کسی که این مطالب را مطرح بکنه. و یفخم امر محمد و آل محمد علیهم السلام، و بیان فضائل اهل بیت علیهم السلام را بکنه، اونها را بدیشان را بیان بکنه، فضائل اهل بیت علیهم السلام را بیان بکنه. همچنین عالمی خداوند متعال برای هر حرفی که او از زبان خود جاری میکند، هر حرف الف با تا جیم، برای هر حرفش خداوند متعال ملائکه‌ای که هر ملک قدرتش اینه که تمام این زمین و آسمان را میتونه حمل بکنه، این چنین ملائکه را در بهشت حمل میکنه که برای هر حرف او در بهشت برای یک قصر، یک شهر بسازن برای این عالم. و چقدر بعد این نعمت زیاده الله اعلم. خدا